This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. تمرین 27. بشنوید و تکرار کنید. صبح جمعه. جمعه صبح. صبح امروز. امروز صبح. ظهر شنبه. شنبه ظهر. ظهر دیروز. دیروز ظهر. عصر چهارشنبه. چهارشنبه عصر. عصر پریروز. پریروز عصر. شب جمعه. پنجشنبه شب. شب شنبه. جمعه شب. شب یکشنبه. شنبه شب. معذرت می‌خواهم. امروز چه روزی است؟ امروز دوشنبه است. فردا چندم است؟ فردا 22 است. چه ماهی؟ 22 چه ماهی؟ 22 خرداد. چه سالی؟ 23 خرداد چه سالی؟ 23 خرداد سال 1366. صبح شنبه 3 بهمن 1360 شمسی حاله به دنیا آمد. تاریخ تولد او 3 بهمن 1360 است. او در 3 بهمن 1360 متولد شد. تاریخ زندگی او جالب و خواندنی است. تاریخ هر کشوری شرح زندگی گذشته مردم آن کشور است. تاریخ درس شیرین و آموزنده و مفیدی است. در چه تاریخی او را دیدید؟ دیدار اول ما در تاریخ 27 اردیبهشت سال 1364 بود. نامه شما بدون تاریخ بود. از تاریخ 24/3/1361 تا تاریخ 8/6/61 در تهران بودم.